من ثانیه‌ام، برای آگاهی کنارتم. چرا بعضی‌ها همیشه احساس می‌کنند کافی نیستند؟ 1. تربیت و محیط کودکی. افراد ممکن است از کودکی با انتظارات بالا، سرزنش یا مقایسه مداوم با دیگران مواجه شده باشند. راه حل: بازنگری در باورهای کودکی و پذیرش اینکه ارزش فرد مستقل از موفقیت‌ها و تایید دیگران است. 2. مقایسه با دیگران. شبکه‌های اجتماعی و فرهنگ رقابتی باعث می‌شود افراد خود را دائما با دیگران مقایسه کنند. راه حل: تمرکز بر پیشرفت شخصی، تعیین اهداف واقعی و محدود کردن زمان حضور در شبکه‌های اجتماعی. 3. کمالگرایی باعث می‌شود هیچ دستاوردی کافی نباشد. راه حل: پذیرش اشتباهات و شکست‌ها و تمرکز روی فرایند به جای نتیجه نهایی. 4. باورهای محدود کننده. باورهایی مانند من به اندازه کافی باهوش یا توانمند نیستم ریشه در ذهن ناخودآگاه دارند. راه حل: شناسایی این باورها و جایگزینی با جملات مثبت و واقع‌بینانه. 5. تجارب شکست و انتقاد. تجربه‌های مکرر شکست یا انتقاد شدید می‌تواند حس ناکافی بودن را تقویت کند. راه حل: یادگیری از شکست‌ها و دیدن انتقاد به عنوان فرصتی برای رشد. 6. نیاز به تایید دیگران. افرادی که ارزش خود را وابسته به تایید دیگران می‌دانند، دائما احساس ناکافی بودن دارند. راه حل: تمرین خودتاییدی و توسعه عزت نفس مستقل از نظر دیگران. 7. مشکلات روانشناختی. اضطراب، افسردگی یا اختلالات شخصیت می‌تواند حس کافی نبودن را تقویت کند. راه حل: مراجعه به روانشناس یا مشاور و دریافت حمایت حرفه‌ای. 8. عدم آگاهی از نقاط قوت. بسیاری افراد نقاط قوت و دستاوردهای خود را دست کم می‌گیرند. راه حل: نوشتن لیستی از موفقیت‌ها و ویژگی‌های مثبت و مرور منظم آنها. 9. تأثیر فرهنگ و جامعه. جامعه‌ای که موفقیت و استانداردهای خاصی را تحمیل می‌کند، فشار زیادی ایجاد می‌کند. راه حل: پذیرش تنوع مسیرهای موفقیت و تعیین ارزش‌ها و اهداف شخصی. 10. ترس از ناکامی و آینده. اضطراب از آینده و ترس از ناکامی باعث می‌شود احساس کافی نبودن دائمی باشد. راه حل: زندگی در لحظه، برنامه‌ریزی واقع‌بینانه و تمرین ذهن آگاهی. جمع‌بندی و کلید راه حل: حس کافی نبودن غالباً ریشه در باورهای قدیمی، مقایسه با دیگران و کمالگرایی دارد. با شناخت باورها، تمرین خودتاییدی، پذیرش شکست و تمرکز روی رشد شخصی می‌توان این حس را کاهش داد و عزت نفس واقعی را تقویت کرد. بسیار ممنون که ما را همراهی کردید. لطفاً نظرات خود را با ما در میان بگذارید و ما را با لایک و سابسکرایب حمایت کنید.